درود به همه دوستای عزیزم. یکی از سریالایی که این روزا خیلی تونسته سر صدا کنه و توجه رو به خودش جلب کنه، سریال چشتران امارات هست که یه رقابت تنگی با سریال شربت زغال‌لخته داره و حتی نزدیک بود که به خاطر سریال شربت زغال‌لخته این سریال پایان خودش رو زودتر انجام بده. که بچه‌ها من در مورد این موضوع یه ویدیو ساختم که لینکش بالای صفحه میاد. اگه دوست داشتید حتما ببینید. ولی چیزی که اخیراً در مورد این سریال خیلی سر صدا کرده، تریلری بوده که از این سریال پخش شده که حسابی توجه رو به خودش جلب کرده. ولی قبل از شروع ویدیو یادتون نره که کانال رو سابسکرایب کنید و اگر ویدیو خوشتون اومد ممنون میشم که لایک کنید. سوالی که اینجا پیش میاد اینه که بالاخره تو آخرین قسمت سریال چشتران امارات چه اتفاقی قرار بیفته؟ چه بلایی سر سیران و فرید میاد؟ آیا بالاخره عشق اینا به نتیجه میرسه؟ خب همینطور که ما قسمت اول سریال دیدیم، سیران هیچ علاقه ای اصلا به ازدواج کردن نداشت و بیشتر دوست داشت که درسشو بخونه و مخصوصا ازدواج با فرید رو اصلا دوست نداشت، در حدی که میخواست با دوست پسر خودش فرار کنه. ولی پدرش اونو به خاطر پول به زور شوهر داد. ولی کم کم سیران به فرید علاقه‌مند شد و این علاقه رو وقتی فهمید که از فرید جدا شده بود که با کلی کشمکش و اتفاقای بد و از دست دادن داداش فرید و خیلی اتفاقای دیگه بالاخره این زوج دوباره به همدیگه رسیدن و ازدواج کردن. ولی اتفاقی که قراره تو آخر سریال بیفته میتونه یه سورپرایز بزرگ باشه. البته این سورپرایز مربوط میشه به نوزاد، اونم نه یه نوزاد، 2 تا نوزاد. قراره که فرید سیران 2 تا بچه داشته باشه و قراره یکی از این بچه‌ها پسر باشه و بچه دیگه هم دختر باشه و فرید هم قراره که یه پدر خیلی خوب باشه و همینطور هم یه همسر عالی باشه و کلاً هم چیزی که پدر بزرگش حالیس خان میخواست بالاخره اتفاق بیفته و فرید از مهمونی‌های شبانش دختر بازیش دست بکشه و به زندگی خودش برگرده. ولی خب این سربراه شدن فرید قیمت خیلی زیادی داشت و یکی از چیزهای بزرگی که از دست داد برادرش بود که برادرش فقط به خاطر عشق این دوتا و کمک کردن بهشون از این دنیا رفت. ولی خب حالا بگذریم. از طرفی هم وقتی که سیران صاحب 2 تا بچه میشه قرار بیشتر از قبل خوشگل‌تر و زیباتر باشه و مادر خیلی مهربون و حامی باشه برای بچه‌هاش و قراره که فرید و سیران یه زندگی عاشقانه و رابطه خوب داشته باشن و دیگه خبری از خیانت‌های فرید نباشه. و همینطور هم اینجوری که نشون دادن قراره که سیران تو صنعت مد جزو یکی از زنای معروف بشه که واسه خودش اسم و رسمی داره و قراره طراح مد بشه و لباسای زیادی رو طراحی کنه. بعد طرفی هم فرید قراره یه تاجر بزرگ و معروف بشه که تو صنعت جواهرات کار میکنه و قراره کسب و کار خانوادگی خودش رو ادامه بده. نه واقعا مثل این که آرزوهای حالیس خان داره به نتیجه میرسه. از اول میخواست که فرید ازدواج کنه، فرید بچه دار شه، فرید تو جواهرات کار کنه و بتونه کار خانوادگی خودشون رو ادامه بده و همینطور هم داره میشه و اتفاق میفته. ولی اتفاقی که متاسفانه میفته اینه که حالیس خان دچار یه سکته قلبی میشه و اونو به بیمارستان منتقل میکنن. البته تا الان هم حالیس خان خیلی جون سالم به در برده. با این همه اتفاقی که افتاد، نوش از دست داد، فرید تیر خورد و اتفاقای خیلی بزرگی که افتاد، بازم خیلی خوب تونست دووم بیاره و زنده باشه. ولی این سری دیگه توان مقاومت کردن رو نداره و متاسفانه تو قسمت پایانی حالیس خان تو سریال حضور نداره. و بعد از همه این اتفاقا و مردن حالیس خان، فرید و سیران تصمیم میگیرن که واسه خودشون یه خونه جدا بگیرن و مستقل زندگی کنن و بتونن کنار بچه‌هاشون یه خانواده کوچیک رو برای خودشون درست کنن و جدا زندگی کنن. و به خاطر همینم اونا خونه خانوادگیشون رو ترک میکنن و به خاطر همینم فرید و سیران قصر حالیس خان رو ترک میکنن و دیگه کنار پدر مادر فرید زندگی نمیکنن. سونم یه ازدواج موفق میکنه و خیلی خوشبخت و خوشحال میشه. و خب اینجوری که مشخصه پایان سریال خیلی قراره قشنگ باشه. و اگه خبر جدیدی در مورد سریال بیاد من حتما میام و در موردش دوباره ویدیو میسازم. ممنونم ازتون که تا این لحظه همراه من بودید. اگر ویدیو خوشتون اومد یادتون نره که ویدیو رو لایک کنید و همینطورم کانال رو سابسکرایب کنید. امیدوارم هر جا هستید شاد و سلامت باشید. تا درود دیگه، بدرود.